262 سلام. سلام، خوب هستی؟ خوبی؟ ممنونم، سلامت باشی. یکی این که بخواستم در مورد این نظر دوستمون در مورد افغانستان بگم، حالا نظر منه، به نظر میتونست آمریکا خیلی بیشتر از این کمکشون کنه که به این بدبختی دوباره دوچار نشن، که دوباره یه چیز مثل طالبان بیاد، حالا یه ظاهر یکم بهتر، ولی همون عقاید، همون افکار و البته قطعا همون اقدامات تا جایی که ممکنه، ولی لاپوشونی میکنه. یعنی شاید ممکنه که مثلا همون حکام محلی رو حداقل ما دیدیم نمیکشه فعلا کسایی رو که میگیره، ولی قدرت رو دست خودش میگیره و خیلی کار بعدی رو که میدونیم میکنه انجام میده و تا جایی که میتونه الان لاپوشونی میکنه که من انجام بدم. ولی آمریکا میتونست کمکش کنه، 20 سال وقت داشت، 20 سال زمان کمی نیست برای اینکه بشه یه نسل رو عوض کرد. آخه دیگه چقدر کمک بکنه؟ آخه چقدر دیگه کمک بکنه؟ این یعنی این 20 سال اینقدر یک تریلیون دلار آمریکا هزینه، بیشتر از اون تازه هزینه کرده، کمک کرده، سلاح‌های جنگی داده، آموزش داده ارتش افغانستان رو، بعدم برای چی؟ بالاخره دولت آمریکا، مردم آمریکا بعد از این مدتی میگن خب ما برای چی داریم یه کشور دیگر رو مستقی میسازیم؟ مگه ما خودمون خونه اینجا مشکل نداریم؟ این میدونیم از این چه؟ یعنی 20 سال فرصت داد دولت آمریکا، 20 سال به دولت افغانستان فرصت داد که خودشو بسازه که بتونه برای همچین روزی مقاومت بکنه. اینا به جای اینکه خودشونو بسازن همینجوری علیه خودشون میجنگیدن. خب یعنی این چیز بود، بین خودشون همش دعوا بود، یعنی همش علیه هم رقابت میکردن. یعنی تازه کلی هم به طالبان امتیاز دادن یه جوری صبح، یعنی بهشون نمیدونم، به نظر من بالاخره مسئولیتش با همین دولت افغانستان بود تا یه حدی. یعنی چه انتظاری هست دولت آمریکا که این همه بیاد هزینه بکنه توی کشوری که مال خودش هم نیست؟ البته دولت الان آمریکا رو میگم، دولت قبلی دولت چون که من اینا رو اصلا میتونم یه مقدار جدا بدونم، برای که خب یه مقدار مسئولیت خود دولت آمریکا هست که اصلا طالبان روش کرد. خب ولی من معمولا سعی میکنم همه رو از هم جدا بکنم، برای که هم مثلا دولت آمریکا رو همه رو یکی نمیدونم. خب یعنی مثلا تو کاری که مثلا ریگان کرده رو مسئولیتش مثلا نمیگم مثلا بایدن امروز باید قبول بکنه. خب ولی خب دولت امروز آمریکا داره میاد، مردمش باید ببینی که مردمش چی میخواد. خب مردمشون هم، مردم آمریکا الان هیچ میلی به دخالت تو کشور دیگه ندارن، یعنی این طرفداری از این خیلی کمه. و رئیس جمهور آمریکا هم باید بیا ببینه که خب منو مردم آمریکا من انتخاب کردن، مردم آمریکا چی میخوان؟ مردم آمریکا میگن که از افغانستان بیان بیرون. اینم تازه اینم قولی هم بود که بهشون داده بود. البته نقدی که میشه کرد از دولت بایدن این نیست که داره میاد بیرون، نقدی که میشه، البته این بیشتر نقدش به خاطر ترامپه، به خاطر اینکه نقدی که میشه کرد این بود که ترامپ قراردادی رو که امضا کرد این بود که سری بیان بیرون بدون هیچ گرفتن هیچ امتیازی از طالبان به چنان سرعتی که الان افتضاحات امروز اتفاق افتاده. ببین یعنی مثلا بایدن میخواست کاری رو که اشتباهی رو که ترامپ کرد مثلا تکرار نکنه. خب از خودشون، از بین المللی، مثلا ترامپ وقتی که قرارداد برجام با ایران به هم زد، اتفاقی که تو جهان افتاد این بود که ببین اصلا دولت آمریکا هیچ اصلا نمیشه بهش اعتماد کرد. شما یه قرارداد با یه رئیس جمهور ببندین، رئیس جمهور بعدیش میاد مثلا میزنه زیرش. خب بایدن فلسفه شون اینه خب ترامپ اگه یه قرارداد امضا کرده ما اون قرارداد رو باید یعنی ادامه بدیم. یکی این، یکی هم این که من نمیتونم بیام بگم که خب پس ترامپ گفته بیام بیرون، بعد من میگم نه حالا بیرون نریم. خب به خاطر که اصلا من قول داده بودم به مردم آمریکا که قراره از افغانستان بیام بیرون، و حالا ترامپ که یعنی چقدر مثلا برای بایدن افتضاح میشد که کسی که ترامپ که گفته بود بیام بیرون، بایدن که قول داده بود که جنگ قراره کمتر بشه، بیاد اون کار ترامپ رو عوض بکنه. خب ولی اگه مثلا بایدن خودش از اول این انجام میداد، احتمالاً با یه مقدار امتیاز از طالبان میومد بیرون، میومد مثلا میگفتش که خب ما قراره بیایم بیرون ولی این دولت رو حتما اول تشکیل بدیم،
تقسیم قدرت بکنیم، بعد ما بیایم بیرون یک مثلا بیایم دقیقاً یک نقشه بکشیم دقیق که کسایی که مثلا با آمریکا کمک کردن به طور منظم بیان بیرون. البته نقدم برای بایدن هم الان زیاد هست به خاطر اینکه این سرعتی که طالبان اومد همه افغانستان رو گرفت و اصلا بایدن اصلا پیش بینی نکرده بود. تازه بایدن اصلا قول داده بود که این اتفاق نمیفته، خب که همه، یعنی گفته بود ما قرار بیان بیرون طالبان همه قدرت رو نخواهد گرفت و گفتن چرا؟ گفتش برای اینکه ما این همه ارتش افغانستان و این همه آموزش دیدیم، این همه بهشون اسلحه و اونا دیدیم، ولی دقیقاً همون چیزی که بایدن پیش بینی کرده بود که امکان نداره اتفاق بیفته به سرعت اتفاق افتاد. یعنی نقد برای بایدن زیاد هست، ولی یک مقدار زیادی از این مشکلاتی که الان بایدن داره روش قراردادیه که، یعنی روش اون جوری که ترامپ گفت قرار ما بیایم بیرون و این قراردادی رو که بس خیلی سخت‌ترش کرد برای بایدن، ولی برای جفتشون نقد زیاد هست. نظر چیه؟ راستش این که من گفتم در مورد 20 سال اخیر، اینکه 20 سال تو این کشور بوده، ایرادای کاری بدی که آمریکا کرد، اول اینکه اصلا اجازه داد چیزی به اسم جمهوری اسلامی افغانستان تشکیل بشه، یعنی اون روز اولی که قانون می نوشتن اجازه داد که مبنای قانونشون بشه. اشکال نداره بذار خروسه بخون. بشه اسلام. حالا اینجا اول صبح متاسفانه اینم تأکید داره که حتما اعلام کنه اول صبح. این که خب مگه میتونست نذاره؟ این که اصلا چرا اجازه داد که یه چیزی به اسم جمهوری اسلامی افغانستان تشکیل؟ آره میتونست نذاره، خیلی راحت میتونست نذاره. مگه دولت چرا باید اجازه بده؟ میتونست یه تجربه از اجازه یه قانون اساسی براشون مینوشت بهشون میداد میگفتیم رو اجرا. وقتی کشور تصرف شده بود آمریکا این قدرت رو داشت که این کارو بکنه، نظر جمهوری اسلامی عراق یا جمهوری اسلامی افغانستان تشکیل بشه. به نظرم این قدرت رو داشت که این کارو بکنه و حداقل اجازه بده یه تجربه دیگه از حکومتداری رو داشته باشن مردم افغانستان. بعدش حالا مثلا اگه 10 سال بعد خواستن دوباره برگردن سمت جمهوری اسلامی افغانستان، اون دیگه نظر خودشونه. یا اینکه مثلا اینکه میگه همش در مورد اینه که نظامیگریه، ولی اقتصاد افغانستان رو چقدر رشد داد؟ نظامیگری رو توی افغانستان چرا رشد داد؟ یعنی ولی وقتی که همه مردم از سر جهل یا از سر، نه حالا همه نمیگم، ولی درصد بالای حامیت طالبان باشن تو نمیتونی کاری بکنی. ولی اگه اقتصاد افغانستان رو رشد میداد، رابطه افغانستان با جهان رو رشد میداد، اگه وضع افغانستان خوب بود، الان ما تقریبا 3 میلیون مهاجر افغانی تو ایران داریم، اگه وضع افغانستان خوب بود این همه مهاجر تو ایران نمیومدن کار کنن. لابد وضع افغانستان تو این 20 سالی که آمریکا حکومت کرده آنچنان خوب نشده که مردم افغانستان هنوزم دارن تو ایران کارگری میکنن، کارهای خیلی سطح پایین انجام میدن. حتی الان که دیگه وضع دلار اینجوری شده براشون نمیصرفه. ولی از الان جواب یه دلار گلستان قبلی بود که بتونه اصلا این بتونه بیاد مثلا اجازه نده که مردم یعنی بگه بعدمون که مثلا بگه که باید اسلامی نباشه. یعنی شما فکر میکنید که از لحاظ بین المللی میدونین چه افتضاحی میشد برای آمریکا که آمریکا بیاد بگه که نه اسلام نباید، این حکومت شما اسلامی نباید باشه؟ اصلا من نمیدونم شما فکر میکنید، شما آمریکا رو، دولت آمریکا رو خیلی قابلیتاشو بیشتر از اون چیزی که فکر میکنید تو دنیای امروزی بیشتر از اون که هست میبینید که مثلا اصلا توی دنیای امروزه مخصوصا که این همه الان مردم میان میگن که مثلا فکر کنید که اصلا رابطه آمریکا با کشورهای دیگه چی میشد اگه همچین به خودش همچین قابلیتی میداد که بیاد به یک کشور دیگه بگه که شما باید قانون اساسی بنویسین و این حکومت قانون اساسی شما نباید حکومتش حکومت اسلامی باشه. اصلا دوران اصلا همچین قابلیتی رو دولت آمریکا نداره و از لحاظ بین المللی همچین اجازه بهش داده نمیشه. من نمیدونم شما فکر میکنید که مثلا سه تا نکته گفتی بعد بذاریم من سه تا جواب بدم. من دفعه بعد یکی یکی بگو که من یه چیزی هم که گفتی که اقتصاد افغانستان رو آمریکا نیومد روش بده، من میگم آخه چه جوری مگه به همین بیاد چیکار کنه؟ خب یعنی مگه به همین راحتیه؟ یعنی آمریکا خب شما پیشنهاد بده از لحاظ اقتصادی مثلا میخواین دولت آمریکا چیکار بکنه که نکرد. یعنی شما برین اگه تمام این 20 سال گذشته رو برین ببینین که چقدر پیچیده بوده، خب کارهایی که داشته میشده، نقشه‌هایی که داشته کشیده میشده. خب من دفاع نمیخوام بکنم
از دولت آمریکا به خاطر اینکه نقد زیاد هست از اشتباهاتی که دولت آمریکا کرده تو این 20 سال گذشته. خب ولی به این راحتی هم نیست که ما بیایم بگیم که چرا اقتصادش رو بهتر نکرد. خب مگه خوب شد گفتی، خوب شد گفتی، ما اصلا حواسمون نبود ها، باید اقتصاد رو بهتر میکردیم. ما 20 سال اونجا بودیم، کسی اصلا به ما نگفت که ما بیایم اقتصاد افغانستان رو روش بدیم. خوب شد که فهمیدیم. خب بگو چه جوری. یکی این، یکی دیگه هم که حمایت از طالبان تو 20 سال گذشته تو افغانستان خیلی کاهش پیدا کرده. شما اگه آمار رو برید نگاه بکنید خیلی کمتر از قبلا بوده. یعنی اینجوری هم حالا درسته، البته یک گروه های خیلی یک گروهی هستن که هیچ وقت حمایتشون از طالبان دست نمیدن و سفت و سخت حامی طالبان هستن و اون یه پایه قوی هست که طالبان میتونه همیشه روش تکیه کنه. خب ولی نسبت به قبل این حمایت خیلی کمتر شده. بگو 260 باشه. اول در مورد اینکه قانون آمریکا، قانون افغانستان دست آمریکا نیست، چرا بعضی از قانونا واقعا دست، شاید طالب به اون محکمی نتونه بگه که اسلام نباید مبنای قانون اساسی بشه یا از اینجور جمله‌های خیلی شدید، چون اسلام بالاخره یه پکیج نمیتونی همش رو حذف کنی، اما میتونست خیلی از قوانین رو حذف کنه. یعنی شما الان مثلا فرض کنید نمیتونست قانون حجاب اجباری رو توی افغانستان برداره، قانونی که خیلی مردم هم حامیش نبودن. حجاب اجباری تو افغانستان نبود؟ نه من دارم این نیست که حجاب، عکسش رو میگم، قانون وجود حجاب، کاری که رضا خان کرد که خیلی قانون بدی حجاب. بود که نه من فقط میگم یه تکون میداد به زنای افغانستان. میگم الان تو میگی آمریکا بیاد حجاب رو غیر قانونی بکنه تو افغانستان، آمریکا بیاد زور بکنه به افغانستان که بگه تو افغانستان حجاب باید غیر قانونی باشه، یا حداقل یک مدل از حجاب رو مثلا فرض کن، مثلا روبنده رو مثلا یه جوری که نتونه. ببین من میگم چی میگم، بعد یه بلای سر میاد آمریکا. بذار من جمله رو بگم، بذار من بگم. میدونم جمله من بعد اشتباه بود، حرفم اشتباه بود، حرفم اشتباه بود، حرفم پس میگیرم. ببین 50% زنان، 50% یه جامعه زنانن، و اگه شما 50% جامعه رو به طور دیفالت حذف کنی از جامعه، قانونی که اسلام، بلایی که اسلام سر زنان میاره، خب اون موقع تو اصلا نمیتونی بگی که این جامعه امکان این داشته باشه که رشد کنه. یعنی من میگم کاری که رضا خان کرد یه تکون شدید به ایران داد و اصلا زنان رو وارد جامعه کرد تو ایران. درسته حالا نه اتفاقا برعکس کرد که... نه دیوش هست تو تاریخ خوب رو بخون. ببین حجاب باید آزاد باشه که هرکی بخواد بپوشه، هرکی بخواد نپوشه. نه کاری که رضا خان، ببین من میگم برای جامعه امور ایران وحشتناک بوده. من تاریخ تو داری اشتباه میگی. کاری که رضا خان کرد باعث شد که خیلی زنا برن تو خونه مدرسه نرن. خیلی زنا تو خونه موندن، 2 سال تو خونه موندن، نتونستن اصلا بیان از خونهشون بیرون به خاطر اینکه حاضر نبودن بدون حجاب بیان بیرون. اتفاقا چیزی که تو داری میگی برعکسشه تو تاریخ. ما نمیخوایم چیز نه، ما نمیگیم خیلی اشتباهه که ما بیام بگیم حجاب نباید اجباری باشه، نباید هم غیر قانونی باشه. اصلا من موندم شما میایین میگی اصلا هیچ جای دنیا، البته تو چین شاید. ببین شما میگین کشوری خب آمریکایی که آزادی بیان و آزادی لباس و همه چی اصلا شده معیار آزادی اکسپرشن، بیاد تو کشور خودش مردم آزادی هر لباسی رو داشته باشن، بیاد بره توی کشور دیگه قانون بذاره بگه تو این کشور من میخوام تعیین بکنم که من آمریکا یک کشور دیگه تعیین کنه که تو افغانستان مردم چه لباسی حق دارن بپوشن نپوشن. اصلا میدونی این چه فاجعه می، اصلا امکان نداره که اصلا آمریکا بتونه همچین کاری بکنه و چه آبروریزی جهانی میشه برای آمریکا اگه بخواد همچین قانونی بذاره تو افغانستان. یکی این، یکی هم تو افغانستان قبل از اینکه، تا قبل از دیروز پریروز قانون بود که هر کسی، یعنی من نمیدونم شما دارین چی میگین، بیا دارین یه چیزی رو پیشنهاد میکنین که میگیم زنان افغانستان بتونن بیان تحصیل بکنن و وارد جامعه بشن. خب اینجوری شده بود، این کاری که این همه اشتباهاتی که آمریکا کرد این جزء اشتباهاتش نبود. آمریکا تونست یک محیطی رو الان تو افغانستان تو 20 سال گذشته به وجود بیاره که مردم، زنان تونستن وارد دانشگاه بشن، مقامات بالاتری بگیرن، اصلا تو مجلسشون بودن، خیلی هم همه براشون احترام، اصلا کلی ژورنالیست های مختلف داشتن، کلی داشت حقوق زنان توی 20 سال گذشته تو افغانستان کلی داشت پیشرفت پیدا میکرد. من نمیدونم شما دارین میگین که، یعنی از همه کاری که آمریکا کرد که اشتباه بود تو 20 سال گذشته
این نبود، این اتفاقا یه چیزی بود که بهترین پیشرفتی که افغانستان کرد تو حقوق زنان تو 20 سال گذشته به خاطر همین بود که چیزایی بود که آمریکا کمک کرد دولت افغانستان تونست این قابلیت رو به وجود بیاره که زنان بتونن وارد جامعه بشن و رولای بزرگتری داشته باشن. نه از همه نقدایی که میشه کرد، این نقد رو من نمیتونم قبول کنم. من خودم نقد کلی زیاد دارم، ولی این نه، این نیست. در مورد اون بخش اول که من گفتم، آره حرفم پس میگیرم، چون حرفم اشتباه یه لحظه احساسی بود، ولی نه، ولی بعدش هم آره. هم هنوز داری میگی که یک سری محدودیت دیگه میکنم. به نظر من آمریکا میتونست من فکر میکنم میتونست مثلا اینکه زنا رو به زور وارد، نه به زور، حالا به زور اقتصاد، نه به زور اینکه مثلا فکر کنیم مثلا به زور فیزیکی، به زور اقتصاد وارد اقتصاد کنه زنا رو، یه کاری کنه که خیلی جالبه. تو مسلمونی، من بی خدا هم میگم دوست شد. تو مسلمونی، من بی خدا هم، تو میگی حجاب باید، تو داشتی پیشنهاد، تو به عنوان مسلمون داشتی پیشنهاد میدی که ما حجاب رو غیر قانونی کنیم. من به عنوان بی خدا هم آره خیلی خوبه. آخه خیلی اسلام هم گیرش به حجاب نیست، والا الان گیرش به حجاب، گیر مسلمان ها به حجاب شده، وگرنه خیلی خود خدا هم غیرتی نبوده انقدری که مسلمان ها گیر شدن. ولی آره اون یه حرف دیگه است بقول. حالا این یه نظرمون در مورد افغانستان، در مورد اقتصادش هم به نظر من خیلی میتونست کمک کنه. شاید یعنی اقتصاد افغانستان هیچ راهی بر رشدش نبوده که الان بعد مثلا، حالا الان 40 سالشو نمیگم، بعد از 30 سال، بعد از اینکه، بعد از 10 سال بعد از اینکه افغانستان در واقع تسخیر شد به وسیله آمریکا، هنوزم مردمش بیان تو کشورهای دیگه به عنوان مهاجر، میتونستی کاری بکنه که رشد کنه. من فکر میکنم وضع اقتصاد افغانستان داشت رشد میکرد بد هست. نمیدونم، شاید من شاید تجربه از این ندارم، چون همه درک من از اقتصاد افغانستان، من خیلی افغانستان رو به عنوان یعنی دقیق نگاه نکردم، فقط به عنوان اولین که یه همسایه‌مونن، بعدش هم همزبونمونن، یکم دلم میسوزه که الان این وضعشونه، وگرنه خیلی همزبونمون هم نبودن، همسایه هم نبودن، باید دلمون میسوخ. حتی اگه همزبون و همسایه نبودن، حتی اگر همزبون، دلم بال سومالی هم میسوزه که نه همزبونمون نه هم نژادمونن. ولی ببین، مثلا اینکه مثلا بگی یه مشکل برای برادرت پیش اومده، خیلی برات سخت تره تا اینکه یه مشکل برای یه غریبه پیش اومده باشه. آره، ولی من مقایسه برادر رو با کسایی که هم زبان یا هم نژاد یا هم میهن یا همسایه هستن رو قبول ندارم، برای اینکه این باعث میشه که ما مردم جهان رو رتبه بندی کنیم نسبت به اینکه چه شباهت هایی باشون داریم و یک سری کسایی رو برامون مهمتر باشه از کسای دیگه. خب من میگم که من تنها کسایی رو که ممکن، یعنی اگه برادر رو قبول دارم، برادر رو قبول دارم که ممکنه برام مهمتر باشه از کسای دیگه، ولی بعد از این دیگه نه، بعد از اون دیگه میره بیرون، سعی میکنم همه انسان ها رو یکی حساب بکنم. فرق نداره که همزمون باشن نباشن، هم نژاد باشن نباشن، هم میهن باشن نباشن، یعنی یعنی این مقایسه رو، این تمثیل رو من قبول ندارم، یعنی اینکه چون من برادرمو برام مهمتره تو نسبت به بچه همسایه، معنیش نیست که همسایه هم برام مهمتر باشه. یعنی ما بنز کافی انسانگرا هستیم که مردم افغانستان ناراحتی هاشون برامون مهم باشه، فقط به خاطر اینکه انسانه، نه به خاطر اینکه همسایه همونه، به نظر من هم. درسته. حالا بریم سراغ هرشن، من نظرم اینه که برام نکته آخری تو بگو، من که رایان بعد نه خب میخواستم در مورد اون آیهی که بار قبل در موردش حرف زدیم، اگه ممکنه میتونی این آیه رو که من میگم بیاری الان؟ بذارم من برم باش اینجا، من برم ساقه رایان و مجید، بعد دوباره برمیگردم. باش باش باش، فعلا خدا نگهدار. مرسی، فعلا.